درود بر شما همراهان عزیز پادکست طاقچه. در این اپیزود برداشت آزادی از کتابی تاثیرگذار در حوزه معماری سنتی ایران خواهیم داشت. خشت و خیال اثر کامبیز نوایی و کامبیز حاجی قاسمی. این کتاب تلاشی است برای درک روح معماری اسلامی ایران و بازگشایی رموز آن و البته پژوهشی تاریخی و گونه‌شناسی نیست، بلکه تلاش برای پی بردن به حکمت و راز معماری از زبان خود بناها و مواجهه با فضاهاست. همانطور که در اپیزودهای پیشین از بوتیقای خیال و بوتیقای فرم گفتیم، این کتاب نیز به همین دوگانه صورت و معنا اشاره دارد. در حقیقت معماری سنتی ایران تلفیقی از خشت و خیال است، یعنی ترکیبی از ماده‌ای که فرم را می‌سازد و اندیشه‌ای که آن را شکل می‌دهد. این کتاب معماری را نه فقط به عنوان یک هنر یا صنعت، بلکه به عنوان تجلی خیال و جهانبینی معمار در بستر واقعیت معرفی می‌کند. معمار سنتی ابتدا تصویری از فضای مطلوب و آنچه باید باشد را در ذهن خود می‌پروراند و سپس با شناخت عمیق از مصالح، اقلیم و فرهنگ آن را در جهان مادی متجلی می‌سازد. به همین دلیل معماری ایرانی را نمی‌توان صرفاً با اصول سازه‌ای یا تزئیناتش شناخت، بلکه باید آن را همچون زبانی شاعرانه خواند و تفکر پشت آن را کشف کرد تا به روح آن پی برد. آنچه خشت و خیال را از کتاب‌های مشابه متمایز می‌سازد این است که حاصل عمر حرفه‌ای نویسندگانش است و صرفاً یک پژوهش یا تحلیل آکادمیک نیست. روایتی از رویارویی مستقیم با معماری ارزشمند گذشته ماست. این کتاب سفری است از صورت به معنا یا از خشت به خیال. در حقیقت نویسندگان سعی دارند از خلال فرم‌های ملموس به جوهره فضا و خیال معمار دست یابند. جرقه تألیف این کتاب از سال 1355 روشن شد با انجام پژوهشی برای نگارش پایان نامه معماری که هم عنوان با همین کتاب بود. سالها پژوهش، سفرهای متعدد به بناهای تاریخی، بازنگری، کاستن و افزودن و ساعتها ترسیم و مطالعه نقشه‌های معماری ادامه یافت تا اولین چاپ آن در سال 1390 توسط انتشارات سروش با همکاری دانشگاه شهید بهشتی منتشر شد و در سال 1399 نیز ویرایش جدیدی از آن به چاپ رسید. کتاب خشت و خیال از یک پیش درآمد و 9 گفتار اصلی تشکیل شده. در پیش درآمد با عنوان لطیفه نهانی به نقش خیال در معماری پرداخته می شود. نویسندگان در این بخش به این مفهوم بنیادین می پردازند که معماری در عین درگیر بودن با ماده و عملکرد چگونه می تواند بازتابی از درونی ترین ادراکات هنرمند باشد و همزمان جهانبینی فرهنگی یک سرزمین را نمایان سازد. سپس سفر در میان اصول معماری ایرانی در 9 منزل آغاز می شود. گفتار نخست با مفهوم حریم و خلوت درونگرایی در معماری سنتی ایران را بررسی می کند. از آنجا وارد نظم بلوری می شویم که از هندسه و احجام خالص و اشکال منتظم در معماری ایرانی می گوید. گفتار بعدی گوهری در درون نگاه ما را به سوی سقف‌ها و طاق‌های شکوهمند معماری ایران می‌برد، جایی که هنر، هندسه و خیال دست به دست هم دادند. در ادامه تار و پود پنهان ما را با شبکه‌های نامرئی آشنا می‌کند که انسجام فضاهای ایرانی را رقم می‌زند. گفتار بعدی خاک و کیمیا جادوی مصالح در معماری ایرانی را بازگو می‌کند و نشان می‌دهد که چگونه خشت و آجر و دیگر مصالح با هنر معمار به اثری جاودانه تبدیل می‌شوند. اما معماری تنها در فرم و حجم خلاصه نمی‌شود.
زیبایی شناسی آن از نقوش، رنگها و خوشنویسی نیز الهام می‌گیرد. در نقش عجب اسرار نقوش هندسی و گیاهی کشف می‌شود. در صدای سخن عشق رنگ‌های زنده و پرشور معماری سنتی ایران را به تماشا می‌نشینیم و در کلک خیال اهمیت خطاطی و خوشنویسی در معماری را در می‌یابیم. این مسیر در گلستان خیال به اوج خود می‌رسد. در این گفتار رازهای طراحی فضاهای باز و باغ ایرانی که تجسمی از بهشت در دل زمین است و هماهنگی آن با آب و طبیعت آشکار می شود. در سخن پایانی نگاهی نقادانه به محتوای کتاب و دیدگاه نویسندگان خواهیم داشت. پیشنهاد می کنیم تا آخر اپیزود با ما همراه باشید. پیش درآمد کتاب لطیفه نهانی سفری از خشت تا خیال یا از صورت به معنا را که روش نقد معماری نیز هست بازگو می کند. سفری که از خشت یعنی اثر معماری آغاز می شود و به خیال یعنی جوهره درونی و آرمانی آن می رسد. شرایط اقلیمی، مصالح، فناوری و نیازهای اجتماعی در شکل‌گیری معماری نقش دارند. اما آنچه در شناخت کامل معماری ناگفته میماند روح اثر است. همان روحی که در فضا جاری می شود و احساسی که در لحظه ورود ما را فرا می گیرد. خیال در این کتاب تصویری محو اما عمیق است از آنچه که معماری باید باشد. آنچه که در ذهن هنرمند شکل می گیرد و در فرایند خلاقیت در قالب اثر به ثمر می رسد. این خیال همان لطیفه نهانی است که جوهره هر اثر معماری را می سازد. در کتاب خشت و خیال نویسندگان در پی کشف همین لطیفه نهانی اند. اما معمار که به ناچار باید پاسخگوی فناوری، کاربرد مصالح و قوانین سازه باشد، چگونه می تواند نقش اصلی را به خیال واگذار کند؟ پاسخ در یک واژه نهفته است: تجربه یا سنت. معمار در گذر از تجربه‌های فنی و حسی مرز میان واقعیت و خیال را از میان برمی‌دارد. او آنقدر با فرم‌ها، نیروها و مصالح زندگی می‌کند که دیگر آنها را نه به چشم یک ابزار بلکه به عنوان امتداد وجود خود احساس می‌کند. اگر در آغاز کار ساخت یک گنبد، محاسبه بارها و نیروها یا ترکیب مصالح چالشی دشوار باشد، پس از سالها تجربه این فرایند به یک حس درونی بدل می شود. درست مانند موسیقیدانی که ابتدا نوت‌ها را یکی یکی می نوازد، اما پس از تسلط تنها به ملودی درونیش گوش می سپارد و دستهایش خود به خود نوایی هماهنگ خلق می کند. اما چرا معماری سرزمین‌های مختلف حتی در شرایط اقلیمی مشابه اینچنین متفاوت است؟ یا چرا در اقلیم‌های متفاوت گاه بناهای مشابه ساخته شده‌اند؟ پاسخ در خیال معمار نهفته است. خیالی که از عمق باورها، تجربه‌های زیسته و جهانبینی او برمیخیزد. در این میان فرهنگ و جهانبینی نقش کلیدی دارد. اینجاست که معماری به پدیده‌ای فرهنگی تبدیل می شود. معمارانی که در بستری مشترک زیسته‌اند، خواه ناخواه با زبانی مشترک می آفرینند. راز شباهت‌های معماری جهان اسلام تنها در فرم و مصالح نیست، بلکه در نگاهی مشترک به هستی، در باور به وحدت و در کثرتی است که در دل وحدت نشسته است. معماری سنتی ایران درونگراست. زیباییش را در نگاه اول فاش نمی کند. از کوچه که می گذری شاید فقط دیواری ساده و بی ادعا ببینی. اما همین دیوار
مقدمه است بر جهانی پرشکوه که در پشت آن پنهان شده. جهانی آکنده از نور و نظم، لبریز از زندگی و آراسته به حریمی رازآلود. عنوان گفتار نخست کتاب حریم و خلوت است که از اصل گرایش به درون و راز درونگرایی معماری ایرانی میگوید. اصل درونگرایی در همه جای این معماری جاری است، از خانه گرفته تا بناهای عمومی چون مسجد، مدرسه، بازار یا میدانهای شهری. در این معماری فضاهای باز در دل حصارهایی از فضاهای بسته قرار می‌گیرد. نمونه روشنش حیاط مرکزی در خانه‌های قدیمی است. حیاط قلب تپنده خانه است. اتاقها و ایوانها با احترام گرد آن حلقه زده‌اند و نور و منظر را از همین حیاط می‌گیرند. فضاها چشمشان رو به درون است، نه بیرون. از پنجره رو به معبر و احجام نما خبری نیست. این خانه برای اهالیش ساخته شده، نه برای چشم رهگذران. پنجره‌ها رو به حیاط باز می‌شوند، جایی که زندگی جریان دارد. اعضای خانواده کنار هم نشسته‌اند، درختان باغچه قد کشیده‌اند و آب در حوض می‌درخشد. در چنین معماری بیرون ساده و حتی خشن است، اما درون ظریف، آراسته و پر از معناست. نمای بیرونی چیزی از درخشش درونی نمی‌گوید. این تضاد نه از ناتوانی که از حکمتی خاص برمیخیزد. آرامش باطن بر هیاهوی ظاهر برتری دارد. برای حضور در این جهان درونی باید از ورودی گذشت. سردر ورودی معمولاً به شکل ایوانی عقب نشسته رو به بیرون دارد. نمایی منظم، تناسباتی کشیده، ارتفاعی زیاد و طاقی پرشکنج دارد تا از بقیه سطوح متمایز شود و مخاطب را به درون بخواند. ورودی که تنها نقطه برجسته جداره بیرونی است، فقط یک در نیست، بلکه یک مسیر و یک سفر کوچک است. از سردر شاخص باید بگذری، در هشتی مکث می‌کنی، وارد دهلیز می‌شوی و بعد ناگهان منظره فراخ حیات پیش رو هویدا می‌شود. این پیچ و خم‌ها بی هدف نیستند. رفتار را هدایت و مخاطب را برای ورود به فضای دیگر آماده می‌کنند. در خانه ورود به حیات با یک چرخش همراه است. نگاه مستقیم به درون ممکن نیست و معمولاً از گوشه حیات وارد می‌شوند. اما در بناهای عمومی مثل مدارس یا کاروانسراها ممکن است پس از ورود به هشتی روزنه‌های کوچک تصویری محدود از درون را نشان دهد تا اشتیاق ورود را برانگیزاند. درونگرایی و سلسله مراتب ورود تنها به ارتباط ورودی و حیاط مرکزی ختم نمی شود. اتصال اتاقها به حیاط نیز مستقیم نیست. با گذر از تعدادی پله و فضای نیمه باز به تالار یا اتاقها می توان دسترسی داشت. این نظم نوعی احترام به حریم است و جالبتر آنکه در همین خانه ها عرصه بیرونی و درونی نیز از هم جداست. بیرونی به مهمان اختصاص می‌یابد و اندرونی به خانواده. در معماری سنتی هر فضا مقدمه‌ای دارد. هشتی مقدمه حیات است، درگاه مقدمه اتاق و ایوان و گاه سلسله مراتب حیات‌ها مقدمه‌ای است برای رسیدن به فضای خاص. مانند مجموعه شاه نعمت الله ولی در ماهان که ورود به مقصود نهایی همراه با سفری از دل حیات‌های متصل و فضاهای درونی است. به سبب درونگرایی در بافت‌های شهری بناها چنان کنار هم قرار می‌گیرند که جداره‌های خارجی ساده‌شان قابل اتصال و امتداد است. این سادگی باعث پیوستگی بافت شهری می‌شود. اما در دل این توده حیات‌ها هستند که گویی در دل بافت تهی شدند. در چنین بافتی چون چشماندازی وسیع در کار نیست، نشانه‌ها اهمیت می‌یابند. برج، مناره یا بادگیر کاربرد نشانه هم دارند برای یافتن مسیر در شهری که درونگرایی در آن اصل است. اما همین معابر ساده چون شریان‌های شاخه‌وار به هم پیوند می‌خورند تا به راسته اصلی بازار برسند.
در معماری درونگرا به جای احجام سه‌بعدی معماری انسان را احاطه می کند و احساس پیوستگی انسان و فضا دوچندان می شود. درونگرایی در معماری ایران دعوتی است برای نگاه به باطن به جای ظاهر، برای یافتن معنا پشت پوسته ها و برای دیدن زیبایی در نجابت فضا. گفتار دوم کتاب خشت و خیال با عنوان نظم بلورین به یکی از بنیادی ترین اصول معماری ایرانی می‌پردازد: هندسه و اصول شکل شناسی. وقتی از نظم در معماری سنتی ایران سخن می‌گوییم، منظور فقط اصول کلیشه‌ای نیست. این نظم زبان پنهانی است که در انتخاب شکل‌ها و انتظامات ترکیب آنها به کار می‌رود. در این معماری فرم‌ها نه تنها هندسی اند بلکه خالص و کاملند. مربع، مستطیل یا هشت ضلعی تنها اشکال هندسی نیستند بلکه حامل معنا و حسند. شاید هیچ کجا این کمال هندسی را به اندازه حیات مرکزی نتوان دید. اشکال نامنتظم زمین به فضاهای کم اهمیت مانند پستوها، انبارها و راهپله‌ها اختصاص می‌یابد تا حیات و فضاهای اصلی شکل کامل خود را حفظ کنند. گنبدخانه، ایوانها، اتاقها و تالارها همگی با نظمی خالص طراحی می‌شوند، بی آنکه شکسته یا ناقص به نظر برسند. اما جلوه بیرونی این معماری داستان دیگری دارد. نمای بیرونی برخلاف درون کمتر هندسی و منظم است. درونگرایی باعث می شود اشکال کامل و خالص در درون شکوفا شوند و بیرون ساده و گاه نامنظم بمانند. گویی از نقص بیرون به کمال درون می رسیم. اما آنجا که حجم بیرونی اهمیت می یابد، همچون کوشک‌ها و برج‌ها باز هم شکل‌های خالصند که می درخشند. معمار سنتی اشکال را از ذهن می آورد، نه از شرایط تحمیلی. طرح و کلیتی یک پارچه در ذهن دارد که اجزایش را با آگاهی و نظم در کنار هم می نشاند. این اجزا همچون واژه‌های شعر یا نغمه‌های موسیقی اند. هر یک معنا و شخصیت دارند و جای خود را می شناسند. از جمله این عناصر حیات، گنبدخانه، ایوان، ورودی، شبستان، رواق، حجره، سه‌دری، پنجدری و تالار هستند. هر کدام با هویت مشخص همچون واژگانی که جمله‌های موزون و معنادار می‌سازند. اما همیشه هم اشکال پلان آن فرم‌های ساده اولیه نیستند. گاهی در آنها تصرف انجام می‌شود. مثلا در دل مربع شکل 8.5 برمیخیزد یا احجام ساده با هم ترکیب می‌شوند تا فرم‌های جدیدی بسازند. ولی حتی این تغییرات نیز با احتیاط انجام می‌شود و از نظم خارج نمی‌گردد. باز هم تقارن، مرکزگرایی و از همه مهمتر سلامت حجم در طراحی حفظ می‌شود. یکی از اصول مهم در این نظم انتظام مرکزی است. معمار سنتی یک هسته مرکزی در طرح می‌نشاند که اغلب حیات است. همه چیز به این مرکز توجه دارند، از ایوان و تالار گرفته تا حجره‌ها. این مرکزگرایی نماد وحدت است. تیمچه شاخص در دل بازار یا کوشک در دل باغ نیز ممکن است این مرکزگرایی را شکل دهند. در معماری ما به ندرت ممکن است فضایی ساخته شده در مرکز وجود داشته باشد. در حیاط‌ها حوض آب و در بسیاری جاها فضای خالی در مرکز قرار می‌گیرد که متفاوت از انتظام معماری غربی است که مجسمه یا پلکانی تزئینی در مرکز ساختمان قرار می‌گیرد. تأکید بر محورها نیز از اصول مهم است. گاهی فضاها در امتداد یک محور شکل می‌گیرند، گاه چند محور متقاطع طرحی پیچیده‌تر و عمیق‌تر می‌سازند. معماری ایرانی به ویژه در طرح 4 ایوانی از این اصل به خوبی بهره برده است. تقاطع دو محور نوعی بی‌جهتی و محیط متعادل، ساکن و قائم به خود می‌سازد.
حضور محور قبله در بناهای مذهبی نیز بر جهتمندی این نظم می‌افزاید، اما نه بدان حد که به تعادل فضا آسیب رسد. یکی دیگر از اصول مهم در کالبد بناها و نظم فضایی معماری سنتی ایران تقارن است. اصلی که البته در معماری بسیاری از سرزمین‌های دیگر هم دیده می‌شود. تقارن در معماری ایرانی می‌تواند در ترکیب سطوح، در چینش نماها، در حجم کلی بنا، در امتداد محورها، در آرایش تزئینات، مناره‌ها، باغچه‌ها و یا حتی در انعکاس خیال‌انگیز بنا در حوض دیده شود. تعریف ساده تقارن این است: استقرار یکسان دو یا چند جزء در دو سوی یک محور با یک مرکز، مثل دو کفه ترازو که تعادل فضا را حفظ می‌کنند. اگر در مرکز این تقارن یک عنصر متفاوت مانند ایوانی مرتفع یا طاقی خاص وجود داشته باشد، درک ما از تقارن حتی بیشتر می شود. در معماری ایران تقارن دقیق مرکزی به معنای ریاضی آن کمتر دیده می شود، اما گاهی تقارن‌ها حول محورهای متقاطع شکل می گیرند که به آن اشاره کردیم. در مقیاس کلان طرح ایجاد تقارن دقیق به دلیل عملکرد و محدودیت زمین همیشه ممکن نیست. معمار سنتی به جای پافشاری بر تقارن کامل به احساس مخاطب فکر می کند. فضا را طوری سامان می دهد که در چشم مخاطب حس تعادل و توازن و تقارن شکل بگیرد، حتی اگر اجزا دقیقاً همسان نباشد. در دو سوی حیاط گاهی اتاقها متقارنند، گاهی هم نه، اما در نگاه اول حس تعادل و تقارن را داریم. ترکیب تقارن با تنوع نیز رمزی از ظرافت این معماری است، مانند تفاوت هندسه و آجرکاری طاق‌ها در شبستان‌های مسجد جامع اصفهان و یا شخصیت بخشی متفاوت بر روی قاب‌های پل‌های تاریخی اصفهان که نظم ساده و یک نواخت را پیچیده و دلنواز می‌کند. تقارن در کنار مرکزگرایی و تأکید بر محورها نقش کلیدی در ساختن تجربه هماهنگ از فضا و احساس آشنایی و آرامش ایجاد می‌کند و در پایان اصل تکرار پنجره‌ها، قوس‌ها، طاقچه‌ها و چهارطاقی‌ها نظمی ایجاد می‌کند که در آن هر تفاوت کوچکی معنا می‌یابد. در معماری سنتی گاه تکرار زمینه‌ای است برای تأکید و برجسته‌سازی، گاه یک ایوان بزرگ میان قوس‌های مشابه به گونه‌ای می‌درخشد که گویی مرکز عالم است. این گفتار راز نظم بلورین در معماری ایرانی را باز می‌گوید. نظمی که از ذهن آغاز می‌شود، در فضا تجلی می‌یابد و در قلب مخاطب به سکون و آرامش بدل می‌شود. در گفتار سوم کتاب خشت و خیال با عنوان گوهری در درون به سراغ یکی از باشکوه در این بخش‌های معماری سنتی ایران می‌رویم: سقف‌ها. در معماری ایرانی همواره درون مهمتر از بیرون است و در قلب این فضای درونی سقف جا دارد. نقطه اوج هنر و خلاقیت معمار و جایی که فرم، نور و تزئینات به زیباترین شکل در هم می‌آمیزد. بارها دیده می شود که دیوارهای داخلی ساده و بی‌ادعا هستند، اما سقف‌ها تماشایی‌اند. بعضی سقف‌ها ساده ترند، چون طاق گنبدی ساده، طاق تویزه و طاق نیم استوانه‌ای آهنگ، اما برخی دیگر پرشکنج و پرکارند و استادکاران سنتی را به چالشی برای نمایش توانایی و ایده‌هایشان می‌کشانند. کاربندی‌ها و مقرنس‌ها فضا را از زمین می‌کند و خیال را تا آسمان به پرواز در می‌آورد. یکی از زیباترین نمونه‌ها گنبدخانه تاج الملک در مسجد جامع اصفهان است. این گنبد از 3 بخش ساخته شده: پایه مربع شکل، منطقه میانی که این مربع را به دایره تبدیل می‌کند و گنبدی کامل در بالا. این اتصال شکل مربع پایه و دایره کامل گنبد در معماری ایران نه تنها کاری فنی بلکه نمادین است. دایره کاملترین شکل و نشانی است از آنچه باقی و ثابت است و مربع نشان دهنده
دنیای خاکی است. میان این دو قوس‌ها در ابعادی متنوع تکرار می‌شوند و با امتداد خطوط پایه همه چیز با نظمی شگرف به سمت بالا برمیخیزد. در همین مسجد ایوان‌های غربی و جنوبی پوسته‌ای ثانویه از تاسچه‌های درشت مقرنس دارند که حول یک محور می‌چرخد. این مقرنس‌ها سقفی یک پارچه و پرصلابت می‌سازند که بازی نور و سایه و جلوه عمق را شدت می‌بخشد. در مدرسه قیاسیه خرگرد نیز این تضاد جالب دیده می‌شود. دیوارها ساده اند اما سقف‌ها با قوس‌های پی در پی و پیوسته شبکه‌ای هندسی پدید می‌آورند. در انتها نورگیر 8 ضلعی در مرکز نور را به قلب فضا می‌تاباند و بدینسان وحدتی زیبا میان فرم، نور و هندسه پدید می‌آید. در تیمچه ملک بازار اصفهان سقفی از شبکه رسمی داریم. سقف و پایه با خط افقی مشخصی جدا شده‌اند اما با امتداد خطوط از پایه‌ها تا سقف پیوستگی آنها حفظ شده. سقف رسمی که از چرخش قوس حول مرکز سقف ایجاد می‌شود، هندسه‌ای روشن، منظم و به هم پیوسته دارد و برخلاف مقرنس اجزای آن هرچه به سمت رأس می‌رود ریزتر می‌شود. در نتیجه نوعی گرایش به سمت بالا و مرکز و فضایی پرتحرک و در عین حال آرام می‌سازد. رسمی بندی ایستا و پایدار و بخشی از سازه به نظر می‌رسد. مقرنس با آن شکوهش سنگین‌تر به نظر می‌آید و معمولاً در ایوان‌ها و فضاهای گذار استفاده می‌شود. در خانه بروجردی‌های کاشان تالار اصلی با سقف یزدی بندیش بیش از هر چیز دیگری خودنمایی می‌کند. شکوهش چون گوهری تراش خورده است. استادکاران سنتی یزدی بندی را برزخی میان رسمی و مقرنس می‌دانند. سبکتر از مقرنس ولی با چین و شکنجی بیشتر از رسمی. مهمترین انواع شکنج‌سازی یا کاربندی در معماری ایرانی مقرنس، رسمی و یزدی بندی است. مقرنس سقفی مطبق و پرشکنج است که معمولاً از طاق فاصله می‌گیرد و به صورت ثانویه‌ای زیر آن را می‌پوشاند. رسمی شبکه‌ای مرکزگرا از تقاطع منظم قوس‌هایی است که به دور دایره‌ای دوران می‌کنند و در بالا به شمسه ختم می‌شود. رسمی هندسه مقیدی دارد و در هر زمینه قابل اجرا نیست. در یزدی بندی از جزئی از شبکه رسمی استفاده می‌شود و برخلاف آن شبکه هندسی کاملی نیست، اما می‌توان با انعطاف آنها را با هم ترکیب کرد و با زمینه دلخواه منطبق ساخت. برای آشنایی بهتر با هندسه سقف‌ها پیشنهاد می‌کنیم به گفتار مربوطه در کتاب خشت و خیال مراجعه کنید تا شکوه و ظرافت این ساختارهای شگفت انگیز را بهتر ببینید. سقف‌ها در معماری سنتی ایران ساختاری سه‌بعدی و مرکزگرا دارند. اجزای تکرار شونده دور یک نقطه مرکزی میچرخند و حرکتی از پایین به بالا ایجاد می‌کنند. این نقطه مرکزی اغلب جایی است که نور از آن میتابد. بازی نور و سایه بر سطوح مواج شکنج‌ها شأن خاصی به فضا می‌دهد. در معماری سنتی ایران سقف فقط پوشش نیست، اوج فضاست. جایی است که عقل و احساس و ذوق در نهایت زیبایی به هم می‌رسند و به سوی نور یا شمسه اوج می‌گیرند. در ادامه سفر در دل معماری سنتی ایران به یکی از رازآلودترین جنبه‌های آن می‌رسیم. هندسه‌ای که پنهان است اما همه جا حضور دارد. نظمی ناپیدا که زیر پوست فضا جریان دارد.
در گفتار 4 کتاب خشت و خیال این نظم نهفته با عنوان تار و پود پنهان بررسی شده است. نویسندگان با دقتی مثال زدنی به تحلیل 11 بنای شاخص از دوره‌های مختلف با کاربری‌های متفاوت پرداخته‌اند تا نشان دهند طرح این فضاها تنها با خطوط آزاد شکل نگرفته، بلکه بر پایه شبکه‌ای از اشکال هندسی منتظم بنا شده، شبکه‌ای که بیشتر از همه حول محور 5 ضلعی منتظم می‌چرخد. 5 ضلعی شکلی رازآلود است، نه به سادگی 6 ضلعی یا 8 ضلعی منتظم است که در تقسیمات درونی یا گسترش‌ها به تناسبات ساده و یکسان می‌رسند و نه مثل اشکال بی‌قاعده پیچیده و غیرقابل پیش‌بینی است. این شکل از دیرباز حتی در یونان باستان به عنوان نمادی برگزیده مورد توجه بوده است. نسبت قطر با ضلع آن با نسبت طلایی پیوند دارد، همان نسبت فی که در ساختارهای طبیعی چون گلها، صدفها، حتی آناتومی بدن انسان دیده می شود. اما چیزی که 5 ضلعی را در معماری ایرانی خاص می کند، تواناییش در خلق ترکیباتی متنوع و در عین کثرت به هم وابسته است. از ترسیم قطرهای 5 ضلعی ستاره 5 پر پدید می آید و گسترش آن از درون یا بیرون با ترسیم قطرها یا امتداد اضلاع می تواند تا بی نهایت ادامه یابد. این ساختارها بستری برای نظم پنهان در طرح بنا می سازند. نظمی که اگر به دنبال کاوش آن باشیم در پلان، نماها و یا برش‌های عمودی فضاها دیده می شود. در این گفتار ترسیمات دقیق از هندسه پنهان که حدود جنس‌ها و نسبت‌های پلان و نماها را در 11 مصداق انتخاب شده تعیین می‌کند ارائه شده. بر اساس بررسی هندسه پنهان در پلان و برش عمودی این نمونه‌ها، ترکیبات 5 ضلعی، هندسه مربع و ستاره 10 پر در خطوط مهم طرح و تناسبات نقش اساسی دارد. همچنین نتیجه گرفته شده در این معماری با هندسه طلایی مواجهیم، نه صرفاً نسبت طلایی، یعنی به جای اینکه نسبت مشخص در تمام ابعاد تکرار شود، معمار با کمک شبکه‌های هندسی نظمی پیچیده‌تر و انعطاف پذیرتر پدید آورده است. نظمی که شاید دیده نشود اما در زیر بنای طرح وجود دارد و ادراک می شود. در اپیزود بوتیقای فرم از نقش مصالح در طراحی و شخصیت بخشی به فضا گفتیم. در معماری سنتی ایران نیز نقش مصالح تنها انتخابی تکنیکی نیست. مصالح بخشی از جان فضا هستند و وسواس زیادی در انتخاب، ترکیب و ارتقاء آن برای همسویی با خواسته‌های معمار صرف شده است. در گفتار خاک و کیمیا نویسندگان به سراغ این بعد عمیق از معماری رفته‌اند و از نقش آجر و گچ و چوب تا سنگ و آینه در روایت فضاها نوشته‌اند. در میان تمام مصالح، آجر بازیگر اصلی این معماری است. از پی تا گنبد، از کف تا تزئینات پیچیده، از جرس تا نما شاهد حضور آجر هستیم، زیرا ماده‌ای منعطف است که هم تحمل بار دارد و هم میتواند زیبایی بیافریند. اما آجر محدودیت‌هایی هم دارد. تاب کشش ندارد. همین باعث شده که معمار ایرانی به جای تیر صاف و طاق مسطح قوس و گنبد بسازد. این محدودیت‌ها به فرصتی برای زیبایی بدل شده و از همین جاست که معماری ایرانی معماری قوس‌ها می‌شود. حتی در برخی از نماسازی‌های غیر باربر که الزامی به شکل قوس نیست یا جایی که میتوان آن را پنهان کرد، باز شکل قوس نمایان می شود. ابداع قوس‌های مختلف و بافتن قوس‌ها در کاربندی را نیز میتوان معلول همین اشتیاق دانست.
اجتناب از بکارگیری شکل‌های مدور در قاعده فضاها و در عین حال تهدب سقف‌ها و افزایش ارتفاع گنبد با استفاده از گریو یا دوپوش گرفتن آن را میتوان به دلیل تشخص بخشیدن بیشتر به سقف‌ها و مطلوب بودن تناسبات کشیده و کشش به سمت بالا دانست. اما معمار سنتی همیشه در بند محدودیت‌ها نمی‌ماند. وقتی آجر پاسخ نمی‌دهد، مساله را عوض می‌کند. در مسجد وکیل شیراز ستون‌ها از سنگند چون جرز آجری فضا را سنگین می‌کرد. در ایوان 40 ستون و عالی‌قاپو ستون و سقف چوبی اند چون نیاز به طره و پیشروی سقف در ایوان فراخ بوده. با وجود محدودیت‌های سازه‌های آجری، معماران در طول تاریخ سعی کردند دهانه‌ها را وسیع‌تر، جرزها را ظریف‌تر و سازه‌ها را سبک‌تر سازند. گنبد آجری سلطانیه با دهانه داخلی 25 متر از بزرگترین گنبدهای آجری جهان است. آجر با ابعاد کوچک و قابلیت چیدمان متنوع بستری برای خلق بافت‌ها، نقوش و حتی نگارش کتیبه بوده است. با استفاده از سفال پخته و آجر تراش، تزئینات آجری شکل گرفته و طراح با استفاده از تنها یک ماده در نمای بیرونی و داخلی با وقار و خلوص تمام خواسته خود را از طرح و آرایش فضا ارائه داده است. پس از آجر، گچ از مصالح پرکاربرد در معماری سنتی ایران بوده است. گچ با لطافت و شکل‌پذیری فضا را روشن، نرم و صمیمی جلوه می‌دهد و به حجم‌ها سبکی می‌بخشد. انعطاف پذیری گچ امکان خلق فرم‌های پیچیده و پرشکنج را فراهم کرده و بسیاری از کاربندی‌ها، نقوش گیاهی و هندسی و کتیبه‌های خوشنویسی با ظرافتی چشم نواز به وسیله گچکاری و گچبری شکل گرفتند. در بسیاری دوره‌ها محراب‌ها که قلب تپنده فضاهای معنوی هستند با استفاده از گچ آراسته شدند. در کنار آجر و گچ، کاشی، چوب، سنگ، فلزات و آینه تکمیل کننده مصالح اصلی معماری سنتی ایرانند. کاشی این عنصر رنگین به قدری اهمیت دارد که نویسندگان کتاب در بخش مستقلی آن را بررسی کردند. چوب یکی از یاران وفادار آجر در سازه است. سبکی و مقاومتش در برابر کشش آن را به مکملی ایدئال برای سازه‌های آجری تبدیل کرده. کلاف‌های چوبی سازه را به هم می‌بافند، نعلدرگاه‌ها انحنای قوس را در بالای درگاه حل می‌کنند و تیرهای چوبی ساخت سقف‌های صاف یا حتی طره‌های ظریف را امکان پذیر می‌سازند. اما نقش اصلی چوب نه فقط در سازه بلکه در هنر است. درها، پنجره‌ها، عروسی‌ها، منبرها و حتی تختگاه‌ها همه جلوه‌گاه هنرنمایی استادان نجار سنتی بودند. منبس‌کاری، کنده‌کاری، آلت و لغت‌سازی، مشبک‌سازی و گره‌چینی جلوه‌هایی از ظرافت ذهن ایرانی در مواجهه با چوب است. سنگ هرچند در معماری ایرانی به اندازه برخی سرزمین‌های دیگر کاربرد نداشته، اما در موارد خاص همچون ستون‌های سنگی، پیها، ازاره‌ها، ورودی‌ها، حیاط‌سازی و ساخت مجراهای آب به کار رفته. مرمر به واسطه لطافت و شفافیتش جایگاهی ویژه در معماری بناهای باشکوه دارد. حجاری روی سنگ با نقش‌های گیاهی و هندسی و کتیبه‌ها تجلی رام کردن ماده سخت در دست هنر است. و اما آینه‌کاری هنری است که در قرون اخیر در قصرها، خانه‌ها و اماکن مقدس جان گرفته. گاه برای تلطیف گوشه‌ای از فضا و گاه پوشش دهنده تمام سطوح است. آینه‌ها با بازتابی مبهم و پاره پاره از آنچه روبرویشان قرار دارد، فضایی خیالی با شکوه، وهم‌انگیز و نورانی می‌سازند. تصویری بافته از نظم و نور و خیال و شکوه معماری ایرانی. معمار سنتی در انتخاب درست ماده دقت بسیار به خرج می‌دهد و آن را در جای خود و به اندازه مناسب به کار می‌برد. اما برای رسیدن به خواسته مطلوب خود مصالح را رام و یا حتی جایگزین می‌کند.
در معماری سنتی معمار صورت خام و عریان مصالح را نمیپذیرد، بلکه به آنها جان میبخشد، آنها را ارتقا میدهد و زیبایی را با صورتبندی شاعرانه در ماده جاری میسازد. این است راز خاک و کیمیا، راز دستانی که از گل و آجر اثری سرشار از معنا میسازند که قرنها باقی میماند. نقش عجب عنوان گفتار بعدی کتاب خشت و خیال است. فصلی که به دنیای حیرت انگیز نقوش در معماری اسلامی ایران پرداخته. نقوشی که در و دیوار و طاق‌ها را در می‌نوردند و به آنها شکل و هویت می‌بخشند. نقوشی که گاه هندسی اند و از نظم خطوط صاف شکل گرفتند و گاه گیاهی اند و پیچان و مواج و پرتحرک ظاهر می‌شوند. برخی معتقدند استفاده از این نقوش تجریدی به علت پرهیز از تصویر انسان و حیوان بر اساس احکام شریعت بوده. اما نویسندگان کتاب خشت و خیال بر این باورند که این الگوها نه از سر اجبار بلکه از باور هنرمند برخاسته‌اند، زیرا هنرمندان مجاز بودند از تصویر گل و گیاه و کوه و رود و دریا استفاده کنند، اما چنین نکردند. پس طرح‌ها انعکاسی از جهانبینی اند، نه جایگزینی از سر ناچاری. نقش‌های هندسی یا همان گره‌ها، بافت‌های پیچیده، متقارن و منظم از شکل‌های هندسی هستند که ترکیبی همگن دارند و می‌توانند بی‌نهایت گسترش یابند. گره چیزی فراتر از یک نقش تزئینی است، جهانی از نظم، هماهنگی و تعادل است. جلوه‌ای از جهانی عقلانی که در آن هر جزء جای خودش را دارد و هیچ چیز بی‌دلیل در جای خود ننشسته و همه اجزا تابع کلیتی هوشمندانه اند. وقتی به گره‌ها نگاه می‌کنیم، چشم به سوی مرکز یا یک شمسه کشیده می‌شود، نقطه‌ای روشن در میانه نظم، جایی که همه چیز از آن می‌جوشد و به آن باز می‌گردد. خطوط سفری را آغاز می‌کنند، می‌چرخند، گسترش می‌یابند و دوباره به نقطه آغازین باز می‌گردند. گویی تصویری بصری است از چرخه هستی و بازگشت به مبدأ. اجزای گره با هم خویشاوندی دارند. نمی‌شود هر شکلی را وارد ترکیب کرد. این هماهنگی درون ساخت همان رابطه جزء و کل است. در گره پاره خط‌های رها شده در سطح وجود ندارد. گره قالب خودش را تعیین می‌کند، نه اینکه تسلیم قاب دورش شود. زیر نقش گره یک شبکه پنهان نهفته است. طرحی زیرین که فرم اصلی گره با شکل‌های مختلف روی آن شکل می‌گیرد. بسته به نوع این زیر ساخت، گره‌ها به 3 دسته تقسیم می‌شوند. دسته نخست گره‌های مثلث و مربع هستند که از این دو شکل و ترکیب‌هایی مثل 6 ضلعی، 8 ضلعی یا 12 ضلعی پدید می‌آیند. دسته دوم گره‌های 5 ضلعی اند که به گره 10 هم مشهورند. طراحی این گره‌ها دشوارتر اما نتیجه آن شگفت‌انگیز است و بافت‌های پیچیده‌تر، پویا و پر رمز و رازتر می‌سازند. و دسته سوم گره‌های دستگردانند، شاهکارهایی که در آن گره‌ساز با تسلط و تبحر قواعد را دستکاری می‌کند. در اینجا گره‌سازی به بداهه‌سازی تبدیل می‌شود و تلفیق خلاقانه گره‌های متنوع با طراحی ویژه برای زمینه و قابی خاص انجام می‌گردد. روش ترسیم انواع گره‌های مختلف از هر 3 دسته در کتاب خشت و خیال آمده و می‌تواند منبعی ارزشمند برای درک عمیق‌تر از این جهان هندسی باشد. در نگاه به گره‌ها مفاهیمی مانند مرکزگرایی، تکرار، نظم، تعادل و وحدت در عین کثرت همه حضور دارند. گره‌ها تجلی نوعی تفکر هستند که به نظم کیهانی و به زیبایی شناسی درونزای آن ایمان دارد.
نقوش گیاهی با برخورداری از صورتی گیاهوار و آزاد، زبانی نرمتر و شاعرانه تر دارد، اما در عین حال از نظم اصلی هنرهای اسلامی دور نمی شود. انتظام مرکزی و محوری، تقارن و تکرار، تأکید بر مرکزیت یا شمسه همچنان در ترکیب آنها وجود دارد. این ترکیبات گیاهوار در دیوارها و گنبدهای کاشیکاری شده و یا گچبری بناهای تاریخی یا حتی بر سفال و چوب دیده می شوند. بافتی در هم تنیده اما متوازن دارند، گاه رنگارنگند و گاه بیرنگ، گاه در قابی مستقل ظاهر می شوند و گاه در کنار گره‌های هندسی تعادلی ظریف را رقم می زنند. نقوش گیاهی معمولاً از دو شبکه اصلی تشکیل شده اند: اسلیمی و خطایی. اسلیمی ها اسکلت و شالوده طرح‌اند، منظمتر، استوارتر و دارای کیفیت فاعلی اند. خطایی ها نرمتر، آزادتر و لطیفترند. میان فضاهای خالی میخزند و رشد میکنند و تمام سطح را پر میکنند. ساقه های اسلیمی یا خطایی از نقطه‌ای شروع میشوند، رشد و نمو و زایندگی دارند، رو به درون میپیچند و باز میگردند و در نهایت با سرانجامی زیبا چون سر یک اسلیمی، شکوفه‌ای لطیف یا برگی تازه در فضا رها میشوند. از دل هر ساقه شاخه‌ای تازه میروید، در جهتی تازه میپیچد و دوباره در بستر نقش رها میشود. این تداوم حس زایندگی و تحول و حیات را القا میکند. جلوه‌گری نقوش گیاهی در زیر گنبدها به اوج میرسد. همه چیز در چرخشی منظم به سمت شمسه مرکزی کشیده میشود. بازی نور بر خطوط گیاهی سطوحی متعادل از پر و خالی میسازد و نظمی شاد و خیالانگیز و شاعرانه ایجاد میکند. نظم بازی آزاد و پرشور خطوط را در قید میآورد. ساقه های اسلیمی چون رشته های نامرئی همه عناصر را به یکدیگر پیوند میدهند و ساختاری هماهنگ و سنجیده پدید میآورند. پیچ و تاب‌های اندیشیده این نقوش سطحی متوازن از پر و خالی میسازند، ترکیبی که هم آرام است هم پویا. نقش در معماری ایران فقط تزیین نیست، زبانی رازآلود است که با چشم دیده اما با دل خوانده می شود. این نقش‌ها تصویری از تعادل عقل و زیبایی اند، نه واقعی اند نه عینی، اما از هر چیز نشان دارند و تجریدی همه شمول از همه کس، همه چیز، همه جا و همه وقت هستند. وقتی این نقوش روی گچ، چوب، کاشی یا حتی آینه کاری جان میگیرند، کیفیات خود را به کل فضا تسری میدهند. در بخش بعدی کتاب خشت و خیال با عنوان صدای سخن عشق به مبحث رنگ در معماری سنتی ایران پرداخته شده. رنگ در معماری ایران همراه با نقش‌های هندسی و گیاهی توسط کاشی، نقاشی روی گچ یا شیشه‌های رنگی به بناها وارد شده است. رنگ در کنار مصالحی چون آجر، گچ، چوب یا سنگ، ارزش‌های نهفته در آن مصالح را نیز آشکار می‌سازد. تا پیش از نیمه قرن ششم هجری، رنگ در معماری ایران محدود به رنگ طبیعی مصالح بود، اما از آن پس آرام آرام رنگ در برخی بناها حضور می‌یابد و از قرن هشتم به بعد نقش پررنگتری پیدا می‌کند. این چرخش یکی از مهمترین تحولات در تاریخ معماری این سرزمین به شمار می‌آید. رنگ‌ها در معماری سنتی بر اساس اصول زیبایی شناسی ثابت انتخاب شده‌اند. یکی از این اصول محدود بودن طیف رنگی است. از هر خانواده تنها یک رنگ انتخاب می شود. همین گزینش محدود و معنادار به رنگ‌ها منزلت و هویتی می دهد که تداعی کننده معماری ایرانی باشند. جالب است که امروز هم نام رنگ‌هایی چون فیروزه‌ای ایرانی بر حافظه جهانی رنگ‌ها نشسته است. در میان رنگ‌های مورد استفاده، آبی جایگاهی بی همتا دارد. لاجوردی و فیروزه‌ای دو چهره تیره و روشن آن در بیشتر ترکیب‌های رنگی حضور دارند. پس از آن رنگ خاکی که حاصل از آجر یا سفال نیز می‌تواند باشد، دومین بازیگر اصلی است. ترکیب‌هایی چون خاکی و فیروزه‌ای
یا سفید و لاجوردی از نخستین و رایج‌ترین ترکیب‌ها در تاریخ معماری ایرانند. در پیچیده‌ترین نمونه‌ها شمار رنگ‌ها از 6 یا 7 بیشتر نمی‌شود. در این ساختار هم معمولاً چند رنگ محدود نقش اصلی و پررنگتری دارند. رنگ‌هایی که کنار هم و پهلو به پهلو قرار می‌گیرند اغلب با تضادی سنجیده انتخاب می‌شوند. تضاد در تیرگی و روشنی یا در گرمی و سردی. این تضاد به طرح وضوح و درخشندگی می‌دهد. وقتی رنگ‌های متضاد کنار هم می‌نشینند، نه تنها ویژگی‌هایشان پررنگ‌تر می‌شود، بلکه فضایی سرشار از تنوع و سرزندگی شکل می‌گیرد. جهانی پر از کثرت که آشفته و گسسته نیست، بلکه در دل همین تضادها وحدت و هماهنگی پدید می‌آید. رنگ در معماری ایران همواره با نقش همراه است. در ساختار نقش‌ها با استفاده از تفاوت رنگ، اجزای مرکزی چون شمسه برجسته‌تر می‌شوند. نقوش گیاهی هم از همین نظم پیروی می‌کنند. در زمینه تیره، اسلیمی‌ها با خطوطی روشن ترسیم می‌شوند و نقش‌های فرعی خطایی با رنگ‌هایی نزدیکتر به زمینه کار می‌شود. این تضادها لایه لایه عمل می‌کنند و به فضا عمق می‌بخشند. اجزای تکرار شونده مانند ترنج‌ها از یک رنگ استفاده می‌کنند. برای رسیدن به تعادل رنگ در سطح پخش می‌شود و با نقش تار و پود در هم تنیده‌ای می‌سازد. کاشی مهمترین ابزار ورود رنگ به بناست، چه در قالب معرق که از کنار هم نشاندن قطعات رنگین تراش خورده پدید می آید و چه در شیوه 7 رنگ که در آن رنگ گذاری و پخت روی کاشی سفید انجام می شود. در کنار کاشی، نقاشی روی گچ در فضاهای نیمه بسته و بسته و شیشه های رنگی در عروسی ها از دیگر شیوه های انتقال رنگ به فضا هستند. درونگرایی معماری سنتی در رنگامیزی هم دیده می شود. فضای درونی رنگ پذیرتر است و در نمای بیرونی تنها سردر به رنگ آراسته می شود. آن هم به دلیل نقش نمادینش. آبی رنگی است که میان رنگ‌های مستقل پیوند ایجاد می کند و فضا را یک دست و آرام می سازد. در نهایت رنگ در کنار نقش فضایی فراتر از نیازهای مادی خلق می کنند. فضایی سرشار از معنا، امنیت، عشق و شوق رسیدن به کمال، چون بهشتی کوچک در دل خاک و آجر. در بخشی از کتاب خشت و خیال با عنوان کلک خیال انگیز، نویسندگان به خط و خوشنویسی در معماری اسلامی ایران می‌پردازند. به حضوری که هم معنا را منتقل می‌کند و هم فضا را سرشار از زیبایی و تأمل می‌سازد. خط در معماری ایرانی فراتر از ابزار نگارش است. حروف فقط کلمه نمی‌سازند. شکل و ترکیب آنها معنا را از متن به صورت فرم می‌آورد. در بسیاری از بناهای مذهبی کتیبه‌ها حضوری گسترده دارند، اما هدف صرفاً نوشتن نیست، بلکه خود صورت خط حامل معنا و احساسی است که فضا را دگرگون می‌سازد. خط در این معنا نه فقط ابزار بیان، بلکه بخشی از کالبد معماری است، گاه در قالب کاشی، گاه بر زمینه گچ یا سنگ، گاه در پیوند با نقش و رنگ. حروف با سطوح بنا در هم می‌آمیزند و فضایی می‌سازند که بیننده هم معنا را می‌خواند و هم زیبایی را می‌بیند. هنرمند خطاط راهی طولانی را طی می‌کند تا به ظرافت و تناسب حروف دست یابد. با سالیان سال تمرین تا هندسه خط را نه با چشم بلکه با جان درک کند. طی سلسله مراتب رسیدن به کمال خط هدفی بوده که تنها با ممارست و شناخت نظم درونی حروف به دست می آمده است. در کتیبه‌های معماری ایران از شیوه‌های گوناگون خوشنویسی استفاده شده، از جمله کوفی، سلس، محقق و نستعلیق. هر کدام بسته به زمان، فضا، موضوع نوشته و جایگاه کتیبه کاربرد خاص خود را داشتند.
جزئیات هر یک از این شیوه ها در کتاب آمده و ورود به آن مجال گسترده تری می طلبد، اما همین اندازه کافی است تا بدانیم که خط در معماری سنتی ایران تنها نوشتار نیست. خط بیان خیال است و بخشی از معماری. در گفتار آخر کتاب با عنوان در گلستان خیال، نویسندگان به بررسی فضای باز در معماری ایران می‌پردازند، به حیات‌ها و باغ‌هایی که هم مأمن آسایش‌اند، هم تجلی نظم و خیال ایرانی. در الگوی حیات مرکزی، حیات نه تنها بخشی از خانه یا بنا، بلکه قلب تپنده آن است، مرکز ثقل فضا و جایی است که نظم معماری و تراوت طبیعت به هم میرسند. آب و سبزه دو عنصر اصلی حیات بخش حیاتند. حتی کوچکترین حیات ها نیز از این دو بی بهره نمیماند. طرح حیات گرچه در نگاه نخست ساده به نظر میرسد، اما در واقع حاصل ترکیبی دقیق از خلوص فرم و نظم است. آرایش حیات ها متنوع است. گاهی حوضی دراز در امتداد محور اصلی در برابر تالار قرار می‌گیرد و دو باغچه متقارن در دو سوی آن فضا را کامل می‌کنند. گاه همان باغچه‌ها حفظ می‌شوند، اما حوض به نزدیکی تالار کشیده می‌شود و چون سفره‌ای از آب در برابر نگاه تالار گسترده می‌شود. در مواردی هم دو حوض عمود بر هم در ترکیبی پیچیده‌تر منظر حیات را شکل می‌دهند. در همه این طرح‌ها چشمانداز اتاق‌ها و تالارها محور توجه است. فضا طوری طراحی می‌شود که پنجره‌ها به روی سبزه و آب گشوده شوند. سایه‌سار درختان، گودال باغچه‌ها، داربست‌ها و ایوان‌ها محیطی مطبوع، خنک و زنده می‌سازند. عطر گل‌ها، حضور آب و سادگی در ترکیب حیات را به فضای فرح بخش و دلپذیر بدل می‌کند. در بناهای عمومی مانند مدارس، مقابر یا کاروانسراهای درون بازار نیز همین اصل در حیات رعایت می شود. حضور آب و سبزه در هماهنگی با ساختار معماری. در این موارد گاه 4 باغچه متقارن و گاه نهر در محور ترکیبی منظم و متقارن پدید می آورد که هم فضا را سامان می دهد و هم چشمانداز ایوان یا حجره ها را تأمین می کند. اما در کاروانسراهای خارج شهر یا مساجد به علت عملکرد حیات، حوضی کوچک در میانه حیات معمولاً به تنهایی بار تراوت فضا را به دوش می‌کشد. در باغ ایرانی هنر طراحی فضای باز به اوج میرسد. ساختار کلی باغ‌های ایرانی معمولاً منظم است. گاه آرایش آن محوری است، گاه مرکزی و گاه ترکیبی از هر دو. کوشک یعنی همان بنای مرکزی باغ معمولاً در امتداد محور اصلی قرار دارد و ورودی باغ نیز بر همان محور تاکید می‌گذارد. گاه با عقب‌تر نشستن کوشک بر محور اصلی تأکید بیشتری می شود. محورهای عمود بر هم باغ را به 4 بخش یا 4 باغ تقسیم می کنند، به مثابه همان طرح 4 باغچه که در ساختار حیات‌ها نیز بازتاب یافته است. این تقسیم بندی و نظم حتی در زمین‌های نامنتظم یا شیبدار نیز رعایت می شود. توسط مسیرها و کرت‌های فرعی شبکه‌ای منظم شکل می‌گیرد و این نظم تمام باغ را در بر می‌گیرد. باغ در نگاه ایرانی تنها فضای سبز نیست، جهان نماست، تصویری کوچک از نظم کیهانی و بازتابی از نقش جهان در مقیاس معماری. چنانچه این واژه در نامگذاری باغ‌هایی در مناطق مختلف به کار رفته. مهمترین عناصر باغ کوشک، فضاهای نیمه باز و ورودی آنند. کوشک نه به تنهایی بلکه در پیوند با باغ معنا می‌یابد. مرز درون و بیرون در آن مبهم می‌شود، به طوری طراحی می‌شود
که مخاطب مردد بماند که در فضای داخلی است یا بیرونی. طرح‌هایی مانند 8 ضلعی برای کوشک با گشایش منظر به 8 جهت تمثیلی از 8 بهشت را می‌آفریند. کوشک‌ها معمولاً مرتفعند تا منظر و نظرگاه را کامل کنند. در باغ آب عنصر بنیادین است. نقش شالوده فضا، بستر طراحی و عامل وحدت بخش را دارد. آب همواره جاری است. در نهر، در حوض یا در استخر صدای زمزمه آبشار و بازی فواره و نغمه نرم و پیوسته آب از سر خوردن بر روی سینه کپکی‌ها با تشدید آوای آب بر حضور آن تأکید می‌کند. آب است که به باغ حرکت و موسیقی می‌بخشد و وحدت در کثرت را متجلی می‌کند. مسیر آب ساده و مستقیم است، تابع محورها بدون پیچ و تاب و بی‌نظمی. درختان سرو، درختان میوه و بوته‌های گل با نظمی دقیق در جایگاه خود کاشته می‌شوند. نظم کاشت بخشی از نظم کلی باغ است و همه اینها باغ را به فضایی تبدیل می‌کند که در آن انسان به سکوت، تماشا و تأمل دعوت می‌شود. باغ ایرانی با ظرافت و آراستگیش امکان معاشرتی تازه با طبیعت را در فضاهای باز و نیمه باز فراهم می‌کند. میانجیگری نظم شکل متفاوتی از طبیعت متمایز با بیرون را می‌سازد تا باغ را به مکانی آرام و فارغ از جهان بیرون بدل کند، جایی برای حیرت و شگفتی، درنگ و تفکر و تعمق. در مورد باغ ایرانی در اپیزودی مستقل به تفصیل سخن خواهیم گفت. اما تا همینجا میتوان رد پای خیال و باغ بهشتی را در سنگ فرش‌ها و سایه سارها در صدای آب و سکوت گیاه دریافت. در پایان این اپیزود بیایید نگاهی دوباره بیاندازیم به کتاب خشت و خیال، کتابی که نه فقط معماری اسلامی که روح و جان فضاهای ایرانی را پیش چشم ما زنده کرد. نویسندگان این کتاب از منظر تجربه زیسته و مواجهه با معماری سخن میگویند، نه صرفاً از پس میز و کتابخانه. این خود از امتیازات برجسته این کتاب است. در تحلیل هویت معماری ایرانی به ویژه در دوران اسلامی روایت‌های مختلفی در میان اندیشمندان و معماران معاصر دیده می‌شود. از یک سو چهره‌هایی چون هوشنگ سیحون بر این باورند که معماری ایران در دوره اسلامی دنباله‌ای طبیعی و تکامل یافته از معماری پیش از اسلام است، ادامه‌ای از همان ریشه‌های کهن که در بستر فرهنگ و جغرافیای ایران رشد و پوست‌اندازی کرده است. نویسندگان خشت و خیال معماری اسلامی ایران را دارای هویتی متمایز می‌دانند، معماری که متکی بر جهانبینی و دیانت اسلامی است و همین دلیل مشابهت معماری سرزمین‌های جهان اسلام است. شاید پاسخ روشن و یک دستی برای این تفاوت دیدگاه‌ها وجود نداشته باشد، اما آنچه اهمیت دارد شناخت و گفتگو با این معماری به مثابه یک میراث فرهنگی زنده و چند لایه است، چه در بعد ملموس خشت و آجر، چه در بعد ناملموس خیال و لطیفه نهانی. بی تردید دوران اسلامی تأثیری ژرف بر شکوفایی و غنای معماری این سرزمین نهاده، اما آنچه به آن رنگی یگانه می‌بخشد پیشینه چند هزار ساله و فرهنگ دیرپا و حال و هوایی است که ریشه در خاک و خیال ایرانی دارد. این حال و هوا را نه فقط در جغرافیای فعلی ایران که در معماری تمام سرزمین‌هایی که در گروه نوروز، آیین‌های ایرانی و پیوندهای مشترک فرهنگی دارند میتوان دریافت. از سمرقند و بخارا تا بلخ و خوجند، از خراسان بزرگ تا اروند و دیگر نواحی همتبار که روح فضاها رنگ و بوی آشنای خاطره دارد، اما لحنی متمایز از معماری اسلامی سرزمین‌های دیگر چون شام و عثمانی دارد. ممکن است در برخی جزئیات روایات و برداشت آزاد ما از خشت و خیال به تمامی در راستای دیدگاه نویسندگان آن نباشد. کتاب خشت و خیال معماری اسلامی رسمی ایران را مورد مطالعه قرار داده است
نکته‌ای که شاید دلیل کمتر پرداختن به معماری بومی و محلی برخی مناطق ایران است، به ویژه در شمال و غرب کشور. در این نواحی شکل زندگی، اقلیم، مصالح و حتی نگاه به فضا متفاوت است. خانه‌ها بیشتر با طبیعت در ارتباطند تا اینکه در پی ساخت حیاط‌های بسته و درونگرا باشند. آنچه از معماری درونگرای رسمی در این مناطق باقی مانده، اغلب حاصل کار معماران مناطق دیگر برای بناهای پر اهمیت دولتی یا دیوانی است، نه زاییده سنت بومی خود آن سرزمین. در نتیجه، گرچه روایت خشت و خیال تصویری پرمایه از معماری سنتی ایران به دست می‌دهد، اما باید دانست که این تصویر بیشتر برگرفته از معماری نواحی مرکزی، کویری و رسمی ایران است و معماری محلی و روستایی نواحی دیگر یا معماری برونگرای شمال کشور در آن چندان مجال بروز نیافته. از جناب دکتر خویی که اطلاعات ارزشمندی از تجربه تدوین این کتاب با ما در میان گذاشتند، صمیمانه سپاسگزاریم. تصاویر بسیاری که از نسخه‌های مختلف گنجنامه آثار معماری و کتاب خشت و خیال اقتباس شده اند، به عنوان منابع ما کمک کردند تا این سفر شنیداری بعدی تصویری و ملموس‌تر پیدا کند. اما این پایان راه ما با معماری ایرانی نیست. در اپیزود آینده قدم به جهان سایه‌ها خواهیم گذاشت. برداشتی آزاد خواهیم داشت از کتابی کم حجم اما ژرف. در ستایش سایه‌ها، اثر تانیزاکی، نویسنده ژاپنی. کتابی که درباره ادراک فضا و زیبایی و آرامشی است که در تاریکی و نیم سایه‌ها خانه کرده است. تأمل بر این کتاب پلی خواهد شد میان معماری سنتی ایران و ژاپن. دو سنتی که فاصله جغرافیایی زیاد دارند، اما در ادراک سکوت و سایه بسیار به هم شبیهند. در اپیزود بعدی از پنجره عروسی‌های چوبی گرفته تا کاغذهای نیمه شفاف شویی ژاپنی با هم سفری خواهیم داشت به دنیای سایه‌ها. من بهزاد میرزایی یگانه هستم، میزبان شما در پادکست تاقچه. برای مشاهده نسخه تصویری این اپیزود و تصاویر مرتبط به وبسایت هنر معمار مراجعه کنید. اگر محتوای این پادکست برایتان مفید یا الهام بخش بود، لطفاً آن را با دیگران به اشتراک بگذارید و نظراتتان را برای ما ارسال کنید. در روشنی خرد و سایه خیال تا دیداری دیگر، بدرود.